سلام علیکم. من آقا بینی فیزیکدان هستم. یه کمی حال ندارم. بذاره شیطونی کردم. عروسکامو خودم میدونی. اینا دلدست شدم، مریض شدم، منو این شکلی کردن. اومدم یه سلامی خدمت شما فیزیکدانا بکنم. درساتون رو خوب بخونید، نمره 20 بگیرید. باشه. فعلا خداحافظ، میسپارمتون به خدا. برای منم دعا کنین زود خوب بشم. فعلا. وای، دارم میمیرم واقعا. چرا عزیز دلم؟ چی امروز رفتم شده؟ باشگاه 2 خب وزنه آفرین، برداشتم. ورزشکاری یا نه بابا، وزنه برداشتم. جفتش آها. زده بود روش 5 کیلو، ولی یکیش خوش دست‌تر بود، یکیش نه. یعنی با یکیش میتونستم راحت ورزشم رو بکنم، یکی مهم. نه. یعنی واقعا اذیتم کرد اون یکی وزنه. اصلا نمیدونم چرا، اصلا مگه میشه همچین خب چیزی؟ عزیزم، قیافه اونا فرق داشت؟ یعنی شکلاش متفاوت بود یا نه هر دو عین هم بود و تو نه، شکلش فرق فرق میکرد؟ میکرد. یکی آره. بزرگتر بود یکی کوچیکتر آره، ولی بود؟ خب روش زده بود 5 برو کیلو. که بریم درس امروزه. چگالی. چگالی بچه ها همون چیزیه که شما در مورد مواد مختلف، چیزی که الان دخترمون گفت همین بود. سنگینی مواد رو انگار گاهی احساس میکنیم متفاوته با اینکه جرماشون یکسانه. مثلا اگر شما رفته باشین آزمایشگاه، یه شیشه کوچیک جیوه رو وقتی برمیدارین اصلا دور از انتظارتونه اون همه سنگینیش. چرا؟ چون خیلی اصطلاح فیزیکیش اینه که خیلی چگاله یه ماده. چگالی اصلا یعنی چی بچه ها؟ جرمی که توی حجمی تقسیم میشه. اگه بخوام براتون نمایش بدم کمیتش که روه، واحدش کیلوگرم بر متر مکعبه. فرمولش هم با توجه به الان تعریفی که بهتون گفتم میشه جرم واحد حجم هر ماده ای. یعنی چه جرمی رو تو چه حجمی ما اومدیم چیکار کردیم؟ تقسیم کردیم. هر چقدر جرم بیشتری رو تو حجم کمتری شما تقسیم کنی، اون مادهتون چگالتره، یعنی اصطلاحاً به نظر سنگین‌تر میاد. بچگیاتون یادتونه میپرسن 1 کیلو پنبه سنگین تره یا 1 کیلو آهن؟ بعد شما معمولا جواب میدادید آهن و درست هم در واقع جواب شما چگالی شما مقایسه میکردین، در حالی که حواستون به اون 1 کیلوگرم جرمه که ازتون میپرسیده نبوده. نکتهش اینه بچه ها. پس چگالی میشه جرم در واحد حجم. جرم میدونید ام با کیلوگرم نمایش میدیم، حجم متر مکعب وی نمایش میدیم. پس این میشه کیلوگرم بر متر مکعب. چطوری حالا ازش مسئله بهمون میده؟ مثلا ابعاد میده. فرض کنید یه آجر داریم، ابعاد آجر رو به ما میده. مثلا میگه 10 در 5 در 2 سانتی متر و همشون بر حسب سانتی متر. جرمش هم مثلا به ما میده چقدر بچه ها؟ به فرض میگه مثلا 20 کیلوگرم. میگه تو بیا چگالی این ماده رو بر من پیدا کن. قبل از اینکه بخواین چگالیش رو پیدا کنین، اولین قدم اینه که حجمش رو به دست بیارین. چجوری حجم پیدا میکنین؟ حجم هر جسمی حالا بستگی به شکلش داره. اینجا الان شکل این ماده مکعب مستطیل آجره. پس من باید طولش رو ضرب در عرض و ضرب در ارتفاع کنم. یعنی 3 عدد رو باید در هم ضرب کنم، تبدیل واحد نهایی کنم. یا آسون ترینه، اسم ما فیزیک آسانه، همش دنبال راه های آسون ترین. چیکار کنیم؟ همه اینا رو به 100 بچه ها تقسیم میکنیم. یعنی به جای اینکه یه دفعه سانتی متر مکعب رو ببریم به متر مکعب، 3 عدد سانتی متر رو دونه دونه میبریم به متر. یعنی همشون رو تقسیم بر چی کردیم؟ 100 کردیم. پس میام ضرب میکنم. 2 ضرب در 5 10، 10 ضرب در 10 میشه 100. 100ش رو با یکی از این 100 اگه بزنیم میشه 1 به روی 10 به توان 4 یا 10,000 یا 10 به توان -4 متر مکعب. تبدیل واحد حجم رو انجام دادیم، حجم رو محاسبه کردیم. چی میخوایم پیدا کنیم؟ چگالی. جرمش رو به هم داده 20 کیلو. پس این دیگه خوشبختانه تبدیل واحد نداره. 20 تقسیم بر 10 به توان -4 میکنم، میارم توی صورت، میگم 20 ضرب در 10 به توان 4. هر وقت یه عبارتی از صورت و مخرج جابجا بشه، توانش قرینه میشه. پس میتونم اینو نماد علمی
بودی بگم 2 ضرب در 10 به توان 5. چیکار کردم؟ 0.20 بردم گذاشتم روی عدد 4، یه دونه بهش اضافه کردم، 4 به علاوه 1 شد 5. این میشه چگالی این آجر بر حسب کیلوگرم بر متر مکعب. یه سوالی بچه‌ها تو جزوهاتون ازتون پرسیده یا تو کتابتون اومده، میگه که چرا ورزشکارا مربوط به چگالیه؟ چرا ورزشکارا موقعی که دارن ورزش سنگین انجام دارن، مثل والیبالیستایی که مثلا چند ست پشت سر هم مجبورن بازی کنن، به جای آب از نوشیدنی‌های معدنی استفاده میکنن؟ دیدین دستشون هیچ وقت آب معدنی نیست، یه نوشیدنی‌های رنگیه بهش میگن مواد انرژیزا یا مواد معدنی. این مواد معدنی چرا استفاده میشه؟ چرا اینا آب نمیخورن؟ به خاطر اینکه آب چگالی زیادی داره. بچه چگالی آب 1000 کیلوگرم بر متر مکعبه. این عدد زیادیه، بزرگیه. اگر اینا بخوان از آب استفاده کنن برای دویدنشون، برای ورزششون، اون احساس سبکی رو ندارن، سنگین میشن چون ماده چگالیه. پس به جاش میان نوشیدنی‌های معدنی میخورن که علاوه بر این که چگالی پایین‌تری داره، مزیت دیگه‌ش هم اینه که چیه؟ بهشون انرژیزایی بیشتری داره و انرژی بیشتری به اونا میده، میتونن بهتر تحرک داشته باشن، حرکات ورزشیشون رو سریعتر و بهتر بتونن انجام بدن. این از این. یا مثلا یه سوال دیگه بچه‌ها توی کتابتون اومده، میگه که شما مثلا قند خون ناشتایی فردی مثلا هستش 72 میلی گرم بر دسیلیتر. بیا اینو بر من معناش کن. اولا حتما رفتین آزمایشگاه، حتما قند خونتون رو چک کردین. در حالت ناشتا میخوایم ببینیم غلظت یا چگالی شکر در خون ما چقدره، چه مقدار یا چه جرمی از شکر تو چه حجمی از خون ما وجود داره. الان مال این فرد مثلا 72 میلی گرم بر دسیلیتره. دسی که یادتون هست از فصل 1 ایشالا 1/10 بود یا 10 به توان منفی 1 بود. 1/10 لیتر از خون این فرد در حالت ناشتا چند میلی گرم قند توش وجود داره؟ 72 میلی گرم. این عدد اگه از یه حد مجاز بیشتر باشه اون فرد دیابتی محسوب میشه. اگه بین مثلا 100 تا 120 باشه، حالا دقیقش رو نمیدونم، یه عدد مشخص، یه رنجی داره که مشخص میکنه که شما تو مرحله خطر قرار دارین یا اینکه خدا نکرده مبتلا به دیابت شدین. از یه عددی به پایینم که نرمال محسوب میشه. پس این عددی که به شما داره تو آزمایشگاه میده در واقع چگالی قند خون شما رو داره میگه. پس مفهوم چگالی رو امروز با هم دیگه یاد گرفتیم. امیدوارم که ازش استفاده کنین. حالا باز براتون سوال حل میکنم و میگم. بعد از این میخوایم بریم سراغ مبحث فشار. شما یه استراحت بکنیم، ما برمیگردیم. زنگمون خورد. Now watch what happens when I drop in this heavy metal nut. It sinks right down to the bottom. But when I drop in this grape, which isn't quite as dense, it sinks down through the top 2 layers and sits on top of the syrup. This bottle top slowly sinks down through the oil and sits on the water, and this piece of sponge floats on the top. Pretty cool, huh? They've all got different densities. Because this syrup is denser than the water, it sinks to the bottom. Then pour in some cooking oil and leave it to settle. خب بریم ادامه کارمون. میخواستیم راجع به مبحث فشار صحبت کنیم. فشار هم در جامدات میتونیم یه فرمول بهتون بدیم، معرفی کنیم، و هم فشار در مایعات. امروز فقط فشار در جامدات رو میگم. فشاری که مثلا همون آجری که تو سوال قبلی حل کردیم چگالیشو به دست آوردیم، میخوایم ببینیم مثلا چه فشاری به یه سطح وارد میکنه، یا شما که وایستادین چه فشاری وزن بدنتون به کف پاهاتون وارد میکنه. چرا وقتی کفش پاشنه بلند میپوشین احساس خستگی دارین، بعد از یه مدت کمر درد و پا درد میشین؟ یا چرا مثل سوالی که توی علوم نهم پارسال آزمون هماهنگشون اومد، چرا با کفش پاشنه بلند اجازه نمیدن شماها وارد ورزشگاه بشین، میخوایم بریم باشگاه اجازه نمیدن، اجازه ورود نمیدن؟ دلیلش اینه که وقتی شما نیرویی که حالا بدنتون، نیروی وزن بدنتون وارد میکنه اگه به کل کف پاتون اثر کنه، حتما فشار کمتری وارد میکنه تا وقتی به یه تکیهگاه کوچیکی مثل کفش پاشنه بلند داره
سطح مقطع رو کم میکنه، اونجا فشار چی میشه بچه‌ها؟ زیاد میشه. طبق فرمولی که پای تخته میبینیم فشار رو با پی نشون میدیم. واحد فشار بچه‌ها پاسکاله که میگه چه نیرویی به چه سطحی داره وارد میشه. فرض کنید کف دست من این گچم داره نیرو وارد میکنه، چه نیرویی به چه سطحی، یا بدن شما به کف پای شما. این که نیرو بر حسب نیوتن به واحد سطح بر حسب متر مربع داره فشار وارد میکنه، از فرمول پی مساوی F به روی آ فشار در جامدات محاسبه میشه. حالا من میخوام اینو به شما بگم که هر چقدر ما سطح مقطع رو بزرگتر کنیم، چون رابطه معکوسه، اصطلاحا میگیم پی متناسب با معکوس آ، یعنی هرچی شما سطح مقطع رو بزرگ میکنید، کفشتون کفش صافتر، لژدارتر، بزرگتریه، فشاری که به بدن شما وارد میشه کمتره. چرا وقتی میرین اسکی اصلا رد پای شما روی برف نمیمونه؟ چون اون چوب اسکی یا کفشی که شما پوشیدین انقدر مساحتش بزرگ شده که نیروی وزن بدنتون رو به اون سطح بزرگ تقسیم میکنه، پس هیچ فشاری باعث فرو رفتن شما تو برف نمیشه، راحت روی برفا چیکار میکنی؟ لیز میخوری. ولی وقتی با کفش پاشنه بلند راه میرین، مثلا اگه روی فوم راه برین، قشنگ ممکنه حتی اثر اون راه رفتن شما یا اون پاشنه شما روی فوما باقی بمونه، به خاطر اینکه اونجا شما سطح مقطع رو کم میکنین، پس فشار چی میشه؟ زیاد میشه. یادتون باشه پس این شد رابطه معکوس بین فشار و سطح مقطع. یه سوال داریم، مثلا میگه که اگر فرض کنین که ابعاد پنجره هواپیما مثلا باشه 40 در 40 سانتی متر، فشار هوای داخل هواپیما باشه مثلا 6 دهم برابر فشار هوا. نیروی وارد بر پنجره رو میخوایم پیدا کنیم. وارد بر پنجره. خب من میام میگم اولین کاری که میکنم ابعادو که بهم داده 40 در 40 تبدیل واحدش میکنم، میگم آ مساوی 40 ضرب در 40، باز هر دو بر حسب سانتی مترن، به جای اینکه سانتی متر مربع رو به متر مربع ببرم دونه دونه اینا رو تقسیم میکنم به صد که کارم آسون بشه، فیزیک آسان. 16 صدم متر مربع. فشار گفته داخل هواپیما 6 دهم برابر فشار هواست. فشار هوا رو همیشه با پی صفر نشون میدیم. من با یه مثال بگم 6 دهم برابر یعنی چی؟ من میگم پول من 6 برابر پول شماست، یعنی شما هر چقدر داری 1000 تومان داری 6 برابر 6000 تومان من دارم. حالا وقتی میشه 6 دهم برابر یعنی 6 دهم ضرب در اون عدد، پس 6 دهم برابر فشار هوا 6 دهم ضرب در پی صفر. حالا بیا برای من نیرو رو پیدا کن. معمولا فشار هوا رو تو مسئله ها 10 به توان 5 به شما میدن، پس میذارید 6 دهم ضرب در 10 به توان 5 بر حسب پاسکال میخواین نیرو رو پیدا کنید. شما فرمول داشتید پی مساوی F به روی آ. پی من هست 6 دهم ضرب در 10 به توان 5، نیروی F رو ندارم، مساحتم شد 16 صدم. من حالا اعشاری می‌نویسم. کافیه که یه طرف این وسط این کنین، به این یه مخرج 1 بدین، بگین F مساویه با 6 دهم ضرب در 10 به توان 5 ضرب در 16 صدم. اول 16 صدم رو در 6 دهم ضرب کنید، حاصلش هرچی شد ضرب در 10 به توان 5. این 10 به توان 5 باقی میمونه. واحد نیرو هم چیه؟ نیوتن. به این ترتیب نیروشو به دست آوردیم به پنجره هواپیما. اگه از یه حدی نیروی بیشتری وارد بشه ممکنه اصلا پنجره چی بشه بچه‌ها؟ متلاشی بشه، یهو نیرو بهش وارد بشه و پنجره کنده بشه. تو کتاب فیزیکتون یه شکلی داره نگاه کنید که یه قسمتی از بدنه یه هواپیما ازش جدا شده. چرا؟ خیلی عکس جالبی، اینو دقت کنید. حالا منم براتون حتما سعی میکنم پیداش کنم بذارم ببینید.
که یه تیکه از بدنه هواپیما به دلیل اینکه فشار داخل هواپیما خیلی از فشار خارج بیشتر بوده نیرو وارد کرده و بدنه هواپیما جدا شده. یکی از علتهای خطرات هواپیما اینه که ممکنه موقعی که داریم با هواپیما سفر میکنیم اون فشار داخل از فشار خارج بیشتر باشه و این باعث بشه که بدنه هواپیما دچار آسیب بشه و هر آسیبی به بدنه هواپیما ممکنه ایجاد سقوط بکنه و این خطرناکه. امیدوارم همیشه سالم و سلامت باشین، هر جا میرین، هر جا هستین خوب و خوش. برای پنی منم دعا کنین حالش زود خوب بشه. خدا نگهدارتون، خسته نباشین.